ورمرز بود، مشاور خاورمیانه دیک چینی در دوران جورج بوش و همچنین بعد جان بولتون. عبدالله محتدی دبیرکل حزب کماله کردستان ایران و تحلیلگر سیاسی اینجا با ماست. آقای محتدی، الان وضعیت منطقه رو شما چطور اونجا ارزیابی میکنید؟ در الان عراق در چه در یک مخمصی الان گیر کرده اونجا؟ بله همینطوره. این مخمسه البته امروز یا دیشب شروع نشد، بلکه با دخالت‌های مستمر طولانی مدت جمهوری اسلامی در عراق شروع شد و ادامه پیدا کرده. حضور ایران و نقش ایران عامل بی‌ثباتی و عدم استقرار و عدم ثبات سیاسی در عراق بوده طی این مدت. ولیکن از بین بردن قاسم سلیمانی به نظر من تأثیر عمیقی روی عراق خواهد گذاشت. ببینید، یکی از تلاش‌های جمهوری اسلامی این خواهد بود که پارلمان عراق و سیاستمداران عراق رو تشویق کنه که طرحی بگذرونن، از پارلمان تصویب بشه و دولت ازش حمایت بکنه که مطابق اون بگن اصلا آمریکا از عراق باید بره بیرون. ولی این عراق رو بسیار آسیب پذیر خواهد کرد اگر به چنین اقدامی دست بزنن، برای اینکه عراق بی اندازه محتاج حمایت‌های نظامی، آموزش نظامی، تکنولوژی، نفت و همه چیز دیگر هست و معنی این کار اگر بشه اینه که طعمه راحت تری برای جمهوری اسلامی بشه. ولی علاوه بر اون تأثیرات دیگری خواهد گذاشت. به نظر من در صفوف خود طرفداران هشت شعبی نوعی تردید و دودلی و بیروحیگی به نظر من رشد خواهد کرد. سیاستمداران و احزاب مختلف عراقی رو چه در اقلیم کردستان چه در کل عراق محتاط خواهد کرد در دوستی با ایران و مثل سابق اون راحت نخواهد بود برای جمهوری اسلامی هر کاری که میخواد تو عراق بکنه. به نظر من با مشکلات خیلی بیشتری توی عراق مواجه خواهد شد جمهوری اسلامی. آقای محتدی، میخوام نگرانی اون بخش از جامعه ایران هم از اون بپرسم در داخل ایران که میگن که با این اقدام آمریکا به نوعی الان دست تندروها در تهران قوی تر میشه. این رو چطور شما ارزیابی می‌کنید؟ ببینید، این یکی از اون اسطوره‌هاییه که همواره عده‌ای ازش حمایت کردن برای اینکه افکار عمومی غربی‌ها رو باش گول بزنن و اونم اینه که شما با هر چی که سیاست‌های جمهوری اسلامی هست رضایت بدید برای اینکه از اون بدتر ممکنه بیاد، تندروها بیان. اینا خود تندروها الان سر کارن. در سرکوب جنبش آبان ماه خود تندروها عمل کردن و آقای روحانی که گویا قرار بود تندرو نباشه کاملا از سیاست‌های آقای خامنه‌ای و سپاه پاسداران و نیروهای امنیتی حمایت کرد. ما این تفاوت‌ها رو دیگه سال نمی‌بینیم توی ایران. نه از اون طرفم بازم اگر بخوایم اون طرف قضیه رو نگاه بکنیم، این ممکنه بگن که الان اعتراضات آبان ماه در واقع در صدر خبرها بود، الان عملاً ممکنه به ته خبرها رفته باشه به خاطر این اقدام آمریکا. بدون این هم وقتی خود اعتراضات خیابانی به تدریج تمام شد نمیتونست برای همیشه در صدر خبرها باشه. این جریان از قاسم سلیمانی اتفاق می افتاد یا نمی افتاد. به نظر من این نمیتونه عامل اصلی باشه. حتی تأثیرش در داخل ایران در کوتاه مدت ممکنه زیاد به چشم نیاد، ولی در بلند مدت به نظر من این اقدام جمهوری اسلامی رو با یک دوراهی بسیار سخت و با یک انتخاب بسیار سخت روبرو خواهد کرد. برای اینکه اگر بخوان پاسخ بدن، پاسخ مستقیم با آمریکا به معنای خودکشی خواهد بود برای اونا، و اگر پاسخ مستقیم ندن که بیشتر اینو من تصور میکنم در پیش خواهند گرفت، در اون صورت معلوم نیست که جواب شایسته ای از نظر اونا هنوز بشه، قانع کننده باشه. بنابراین فکر نمی کنم تأثیرش حتی روی جنبش های آتی مردم ایران هم تأثیر منفی باشه. برعکس ممکنه در میان مدت افکار عمومی ایران
این حمله رو و پاسخ یا عدم پاسخ ایران رو حمله بر ضعف حاکمیت بکنن و حتی تشجیع بکنه مردم رو. در فرصت کوتاهی که داریم، حدود کمتر از 2 دقیقه، در حکم انتصاب اسماعیل قاآنی آیت الله خامنه ای گفتن که مأموریت و وظایف همان بوده که هست. فکر می‌کنید که این در واقع میشه این انتظار رو داشت که در نبود آقای سلیمانی آقای قاآنی بتونه این مأموریت رو همونطور ادامه بده که بوده هست؟ آقای سلیمانی فرمانده بسیار قابل و شخص بسیار با نفوذی بود در تمام منطقه. فقط مجری سیاست‌های جمهوری اسلامی نبود، طراح این سیاست‌ها بود. نفوذ شخصی روی شخصیت‌ها و احزاب داشت، حرف شنوی ازش داشتن. تصور این که جانشینش بتونه با همون اتوریته و اقتدار عمل کنه بسیار دشواره. ممکنه سیاست‌های کلان جمهوری اسلامی تفاوتی نکنه، ولی به نظر من تحقق اونا و نیرویی که این سیاست‌ها رو قرار بود به پیش ببره دیگه مثل سابق نخواهد بود. عبدالله محتدی، متشکرم از صحبت با ما. خواهش. و برای تماس با ما امروز در ایرانینتل.com رو به یاد داشته باشید و هشتگ امروز در توییتر و اینستاگرام. این برنامه جمعه امروز ویژه برنامه به نظر اومد در رابطه با قاسم سلیمانی، اما از این به بعد ما هر جمعه امروز خواهیم داشت، یک شنبه تا جمعه همین ساعت در ایران اینترنشنال. متشکریم که با ما بودید.